دوستان عزیز بیننده و دوستان عزیز شنونده، خوشحال هستم که به اتفاق دوستم کشیش فرج باباخانی یک دفعه دیگه مهمان منازل شما هستیم با یک برنامه دیگه از سری برنامه های تحت عنوان همسفر. بله، ما در این یادم وقتی بچه بودیم، شما خیابان ویلا زندگی می کجا زندگی میکردید؟ بله، ویلا هم بودیم. ویلا بودید؟ بله. اونجا یادتون مدرسه دانایی بود، مدرسه بله. دانایی ارمنه. بله. بعد تی بی تی بود اونجا. بله. بعد میگفتن مسافرها شباشن، مسافرهای همدان سوار شن. بله. مسافرهای بله. نمیدونم تبریز سوار بله. شن. اول خبری بود، من نوجوان بودم رفتم اونجا، برام خیلی دیدنی بود. یعنی واقعاً اون ترمینال بله. کوچیک به نظر من خیلی اتوبوس ها می اومدن. بله. چطور جا می دادن این همه اتوبوس تون گاراژ کوچیک؟ آره واقعا. پس ما هم سفر بودیم با مسافرهای مختلفی. دفعه قبل با خدمت یونس نبی بودیم که این دفعه هم باز می خواهیم ادامه بدیم. ادامه بدیم. دوستان اگر کتاب مقدس ندارید و دوست دارید کتاب مقدس ما مسیحیان رو داشته باشید، با ما از طریق این وبسایت www.kelisayjame.org تماس بگیرید و اینو در اختیار شما خواهیم داد. در ضمن اینجا این اپ چشمه هست، با این کیو آر کد زوم کنید و نگاه کنید به زیر صفحه تلویزیونی. این لیوان مخزن ما گرفتیم، این نوشهیر، اون یکی ترابزان هست. بله. این لیوانای زیبا با اشکال مختلف، اگه دوست داشته باشید ایمانداران مسیحی میتونید از کلیساهای شورای 222 در سراسر ترکیه تهیه کنید، یا اینکه اگه توریستید بگید یک کلیسای مسیحی شورای 222 لیوانای جیبای میدن. ضمناً الان که داریم صحبت میکنیم، کتابی است برای ایمانداران که تازه منتشر شده، وعده ها رای خود را با خود بردار، وعده ها و دعاهای کتاب مقدس، کتاب راهنما برای شفاعت. از پشتش میخونم در حالی که زوم شده رو این جلد. این کتاب حاوی بیشتر از 2500 وعده و دعای کتاب مقدس می باشد. به نحوی نگارش شده است که دعا از طریق وعده های کتاب مقدس هم کاربردی و هم موجب تقویت ایمان است. عالیه، عالیه. مشتاقان رشد در دعای انفرادی با استفاده از این منبع استراتژی می توانند پاسخهای بیشتری از دعاهای خود را دریافت کنند. پس تماس بگیرید. عالیه، عالیه. انتشارات 222 کشمگیق نظر شاهکار دیگری را دادن. حتماً اونایی که علاقمند به تحصیلات علم الهی هستن، با راهنمای معرفی آموزش‌های مسیحیت، آموزه‌های مسیحیت آشنا هستن. کتاب بی‌نظیری هست، تماس بگیرید. بله. و اگرم دوست دارید، اون کسانی که خیلی دیگه دوست دارن، دایره المعارف کتاب مقدس، این در ایران چاپ شده با اجازه وزارت ارشاد، سالا بیش دیگه همچین اجازه به ما نمیدن. نمیدن. در ابتدای انقلاب بود و فقط چند صد جلد بیشتر باقی نمونده، انصافاً 2300 جلد. کتاب نفیس به این زودی ها تجدید چاپ نخواهد شد. پس از طریق انتشارات 222 تماس بگیرید و سفارش بدید. اما برگردیم به موضوع صحبت. بیش دوست عزیز یونس نبی، دفعه قبل عرض کردم که مأموریت بزرگی داشت این یونس. بله. خدا بهش اومده بود، گفته بود برو ببری نوا پیغام بده. بله. عوضش نافرمانی کرد، گفت نه من به اینا نمیخوام بگم. اگه میخواید داستان مفصل رو به برنامه گذشته مراجعه کنید در یوتیوب سما تی وی. و بعد رفت تو شکم نهنگ به دستور خدا و حالا میگه آخر باب دو، پس خداوند ماهی رو عم فرموده و یونس رو بر خشکی قی کرد. بعضی از کسانی که ضد خدا میگن خدا دستور داد، بله نهنگ بلعید و خدا دستور داد قی کرد و بله، خدایی که من و کشیش فرج میپرستیم، عیسی مسیح وقتی طوفان بود دستور داد و طوفان قطع شد. بله. بر طبیعت و کل جنود بله. اقتدار داره. آمین. زندگی من و شما هم در اختیار خداست. آمان. پس میگید این رژیم رو خدا گذاشته؟ بله، اجازه داده به خاطر اینکه من و شما خواستیم. من تو خیابان پهلوی بودم و دیدم، بعد خیابان دکتر شریعتی بودم دیدم، جاده قدیم شمیران. بله. و مردم خواستن، مردم گفتن مرگ بر شاه. از اون موقع مرگ رو شروع کردن، مرگ بر شاه. نه که من شاه دوست و شاه پرست باشم یا نه، ولی خودشون خواستن. بله. مرگ طلبیدن، مرگ رو گرفتن. اینه که لطفا خدا رو مقصر ندونیم. بله. اما یک مسئله است که علارغم بی‌اعتنایی و نافرمانی ما، خدا همیشه ممره میذاره و در داخل ماهی دعا میکنه. بله. و خداوند جالبه کشورش
بله. در داخل شکم ماهی دعای اونو میشنوه. بله خیلی جالبه. خیلی خدا میتونه از هر جایی دعای ما رو بشنوه. هر جا هست. براش فرقی نمیکنه. زندان باشید، مریض باشید، حتی تو کما، تو بعضیا میگن تو کما بودم ولی در اون دنیای ناخودآگاه خودم گفتم خدا به درد من برس. در کما. اینجا میگه از شکم حاویه به حاویه فریاد کمک سر دادم. بله. چون واقعا شکم ماهی، شکم نهنگ، شکم جای جالبی نیست. واقعا از حاویه بدتره واقعا. لجن. بله و خیلی چیزایی که اونجا موادی که اونجا هست اصلا جالب نیست. لحشتناک. بوی گرد. سه روز. بله واقعا چی کشیده این مرد. تصورش اینکه سه روز آدم بود تو اون لجن زندگی کنه. و از اون وضعیت دعا کرده و خدا رو بهش شنیده و رحم کرده. دختر من یک جایی بودن در زولاند، زولاند نو، و میگن یک بازی هست به اسم زوربینگ. یک چیزهایی هست، دایره هایی هست، یعنی مثل توپ فوتبال، توپای خیلی بزرگیه، پلاستیکی، خیلی ضخیم، توش آب میریزن و بعد با لباس شنا آدم میره تو اون آب و یه دریچه‌ای داره، حالا بسته میشه، بعد میگه از یه سرازیری این توپو ول میکنن، یعنی این توپ داره غلط میباره و شما تو آبی، تو اون آب شناور همیشه هست. در واقع این نهنگ هم این بود دیگه. بله، زوربینگ بوده. بله، بله. و اون تو اونجا شناوره و بوی لجن. بله، بله. و یه جوری سرشو بالا نگه داشته و دعا میکنه. اینه که در چه لجنزاری گیر کردید. من اینو میگم دوست عزیز. بله. اگر ایماندار مسیح هستید، گناه کردید، به خاطر گناه دارید توبیخ میشید، تنبیه میشید. در اون لجنزار میتونید داد بزنید و خدا میشنوه. آمد. اگر ایماندار مسیح نیستید یا ضد خدایید، در گناهید، در مرضید، در مرگید، در لبه تیرید، در نیستی و نابودی هستید، خانواده رو از دست دادید، معتادید، بزهکارید، بدهکارید، در اون لجنزار بگید ای خدا، عیسی مسیح، تویی که برای من روی صلیب جانتو دادی. آمین. و کفاره آمین. گناهان من شدی. بله. تاوان بله. گناهان من رو پرداخت کنی، من بله. نجات بده. بله بله. و اونجاست که خدا وارد میشه. شما تجربه این دارید که واقعا در یک مخمصه بزرگی بودی، یه بارها، بارها از قائم شهر گفتید. بله. تجربه جدید. من بارها اتفاق افتاده که در وضعیت، مثلا اتفاق افتاده که همه چی رو سیاه دیدم مثلا در زندگی و مثلا و فشارهای زیاد از طرف خانواده به خاطر ایمانم بود. بعد بله از اون یادمه. بعد از اون به سربازی رفتم در جنگ و همه اینا. معذرت میخوام، در جنگ شما سربازی؟ در جنگ ایران عراق. بله بله. چند سال؟ من دو سال. بله دو سال تمام در مریوان. مریوان جبهه بودی؟ چه جبهه بودم. بله. پس شما حفظ کردید مملکت. آقا قربان شما، خیلی ممنون. سرباز وطن. بله. بابا سرباز وطن. آفرین. من یادم رفته بود. بله شما سرباز بودید. بله بله. دوید زندیان هم. بله بله بله. کشیش وارتان هم، برادر من وارتان. بله بله. کشیش وارتان هم. کشیش وارتان هم. بله. کشیش آرامایی‌ست. آرامایی‌ست سرباز. بله بله. خب از سربازی یه ذره بگید. بعد در اون سربازی اونقدر جای بدی بود، یعنی البته مریوان خیلی دوست داشتم، ملتش و مردمش رو دوست داشتم، ولی شهرش زیاد جالب بود، رسیدگی زیادی بهش نشده بود. و تو سنگر میرفتی؟ در سنگرها بودیم. در خود من البته نه، من در پادگان بودم، جای خوبی بودم، تو ستاد بودم. پس همچین گفتید تو جنگ، من فکرم زیر خمپاره. بله. اینا بودم. البته البته میزدن. بله کاتیوشا میزدن به پادگان ما. جدی؟ بله من یه دفعه خواب بودم اصلا، کاتیوشا زدن و من از تخت افتادم پایین از ترس. یعنی یه دفعه از خواب بیدار شدم، تخت افتادم زمین. و فکر کردید یه دیگه هیچی دیگه. بله اینطور فشارا بود. جان به جان آفرین تصمیم کرد. ولی بله در این وضعیت ها و خیلی وضعیت سختی بود و فشار بود، واقعا برای من مثل حاویه شده بود اون مریوان. ولی وقتی اونجا بودم خدا فیض داد و به من خدمتی داد و خدا گفت که در همین وضعیتم با اینکه اینقدر وضعیت خرابه بشارت میده، وضع اشتباهی داری، ولی اینجا برای من شاهد باش. و شروع کردم، از اومدم تهران و از اون زمان انجیل تفسیری چاپ شده بود، جدیدن چاپ شده بود، برای رفتم پیش کشیش سارو خاچیکی. اون زمان گفتم که میتونم از این انجیلا داشته باشم، گفت هر چقدر میخوای میدم بهت. و یه ساک گنده پر کردم و بردم به پادگان و اونجا یکی یکی پخش میکردم به سربازان. مشکل ایجاد نشد؟ چرا مشکل ایجاد شد. و سیاسی ایدولوژی که پادگان منو صدا کرد، گفت اجازه ندارید شما اینجا انجیل پخش کنید. گفتم انجیل کلام خداست. به من گفت و بالاخره بحث طولانی با اون
حاج آقا بله؟ ما داشتیم و بعد ایشون بالاخره عصبانی شد و گفت شما کافری، به هر حال من بحثی ندارم با شما، برو بیرون. و اجازه، من بهت گفتم اجازه نداری انجیل اینجا پخش کنی. پخش کرده بودی؟ من پخش کرده بودم، کلی پخش کرده بودم. بهش گفتم اشکال نداره من اینجا پخش نمی کنم، ولی هر کی از من خواست میگم بیاد مرخصی که میرم تهران بگم میگم بیاد اونجا از من بگیره. گفت هر کاری میخوای میبخشی، حرف زشتی هم زد، گفت هر کاری میخوای بکن. و عجب طرفی که حق نداری بعد نترسیدی شما؟ نه دیگه، دیگه ما کارمون از اون ترسیدن گذشته بود دیگه. از اون طرف صدام حسین اون جنگ عراق کاتوشا، البته از این نظر چون که فکر کردم من یک ارمنی ام، فکر نمی‌کردم که منو بخوان اذیت کنن، به هر حال براشون جنبه، ولی بعد الان می‌بینید براشون جنبه جالبی هفته، نداشت. هفته دو هفته گذشته شما آودیان 10 سال زنده، جوزف آبرامیان نمی‌دونم 15 سال زنده و دیگران و دیگران. بله بله. نه اینا دیگه بله اعصابشون خورده به خاطر اینکه کلیساها در ایران به سرعت رو به رشد در حال رشدن. بله بله دقیقاً. و این کارو کردم واقعا و سربازا میومدن، من چیکار میکردم؟ انجیل خودم رو میتونستم داشته باشم و موقعی که نگهبانی میدادم، مثلا گروبان نگهبان بودم، انجیل رو میگرفتم دستم میخوندم و اینا میومدن، سربازا میومدن تو اتاق نگهبانی میدیدم، میگفتن این چه کتابی؟ گفتم انجیله. میتونم داشته باشم؟ میگفتم نه، سیاسی ایدئولوژی گفته نباید بدم، ولی شما میتونی بیای تهران، من آدرس میدم، بیا از من بگیری. و میومدن از تهران میگرفتن. خیلی جالبه. بله. خیلی جالبه. پس در اون مخمسه ها و در اون مشکلات خدا را صدا کردید. بله و خدا یونس بله. و این خدمتی که شروع شد اصلا قلب من یه جوشش و خروش دیگه ای پیدا کرد. مثلا یک نفر ایمان آورد، یکی از سربازا ایمان آورد اونجا، اسمش سیامک بود و امیدوارم هر جا هست اگه میبینه این برنامه رو یادش باشه. بله. و ایمان آورد. یه روزم اتفاقا با هم داشتم شاگرد سازیش میکردم توی اتاقی که تو ستاد داشتم، رکنسه. و به به به، پس زمان جنگ تو رکنسه عملیاتی شما داری شاگرد سازی مسیح میکنی، کشیش برش بابا کنی. هیچی، اونجا شاگرد سازی میکردم و گفتم تعمید روح القدس رسید درسمون و گفتم که میخوای برای تو دعا کنیم که تعمید روح القدس بگی. گفت خیلی مشتاقم. همونجا دعا کردیم و پر از روح القدس شد، شروع کرد به زبان ها صحبت کردن. و این سربازهای دیگه که تو ستاد بودن دیده بودن سر و صدا و اینا، یه صداهایی میاد، زبانهای عجیبی و فلان، میان از تو سوراخ در نگاه میکنن، همه جمع شده بودن نگاه میکردن. بعد وقتی اومدیم بیرون دیگه تموم شد و دعا رو تموم کردیم اومدیم بیرون، این پسر سرخ شده بود و عرق کرده بود و اینا، گفتن شما چیکار میکردیم؟ گفتیم دعا میکردیم. و همه تعجب کرده بودن. خب دوستان عزیز، تجربیات عالی بود. خانی از این تجربه زیبایی که داشتن. بله. زمان جنگ میتونه از هزار یأس و نومیدی و نگرانی چه اتفاق میفته، ولی صدای خدا رو، ماموریت خدا رو که اینجا تو رو آوردن ماموریت انجام. ولی برادرم کشیش برش، خدا خدای فرصت‌های دوباره و سوم. بله. بله. و اینجا یک فرصت دیگری میده. یه باب سوم، پس کلام خدا بار دوم بر یونس نازل شده، گفت برخیز به نینوا شهر بزرگ برو و اون بار که من به تو خواهم گفت به ایشون ندا کن. آنگاه یونس برخواسته بر حسب فرمان خداوند به نینوا رفت و نینوا شهر بزرگ بود که مسافت 3 روز داشت. یونس به وساعت 1 روز داخل شهر شده به ندا کردن شروع نمود و گفت بعد از 40 روز نینوا سرنگون خواهد شد. عجب! و مردمان نینوا به خدا ایمان آوردن، روزه ها رو ندا کرده از بزرگ تا کوچیک پلاس پوشیده. برخلاف انتظار یونس. انتظارش. من فکر کنم مملکت ما، مملکت عزیز و زیبا، بله، و فرهنگ و شیرین ما ایران در خطر نابودی بزرگی هست و ما مسیحیان مسئولیت داریم. بله. دوست عزیز، شما مثل یونس باید مأمور خدا باشید. بعد ندا کنید، حداقل در دعا مثل دانیال درهای اتاق باز کن، دعا کن، به زانو بیفتیم. بله. میلیون ها ایماندار مسیحی در ایران هست. دقیقاً. به اتحاد بیستیم و دعا کنیم، بگیم خداوندا بر مملکت ما رحم کن، خودت تصمیم بگیر خداوندا. بله. کلام خداوند میگه اراده تو چنان که بر آسمان است بر زمین نیست کرده شد. آمین. و در تواریخ میخونیم من باب 7 که خیلی قشنگه، میگه که اگر قوم من که به نام من نامیده میشن فلوتن بشن و از گناهان خودشون برگردن توبه کنن، من زمینشون شفا خواهم داد. اجازه بخونیم عینن از فکر. بله. کنم دوم تورق باب 7 آیه 14. بله. باید باشه. بله بله.
بله این خیلی آیه مهمیه و میبینیم که این قوم آشور با اینکه قوم یهود بله. نبودن، قوم اسرائیل نبودن، ولی وقتی توبه کردن، توبه کردن، خدا بخشیدشون. خدا فرقی نمیذاره به اینکه حتما باید قوم اسرائیل باشه. خیلی از من خیلی از من سوال میکنن توی وبسایت پروپوزال، میگن چرا خدا فقط قوم اسرائیل؟ میگم نه، قومای دیگه هم اینطور. بله. و خدا بارها شده که قومای دیگه رو بله توبیخ کرده، ولی اگر قوم اسرائیل هم به همون بدی قومای دیگه بودن، باز قوم اسرائیل هم توبیخ می‌کردن. بله بله بله. اونا رو هم جزا میداد، تنبیه می‌کرد. و قوم من که به اسم من نامیده شدن. پس کتاب دوم تواریخ ایام، دوستان بیننده و شنونده، باب 7 آیه 14. بله. متواضع شوند، دعا کرده طالب حضور من باشند، از راه‌های بد خیش بازگشت نمایند، آنگاه من از آسمون اجابت خواهم فرمود، گناهان ایشان را خواهم آورد، آمرزید، و زمین ایشان را شفا خواهد داد. هللویا. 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 و این جالب، آشوری‌ها توبه می‌کنن برخلاف انتظار برخلاف انتظار یونس. یعنی انتظار، یعنی یونس انتظار داشت که اینا سرکشی کنن، آدمای مغروری بودن. من فکر می‌کنم دوست داشت این کارو بکنن. بله. که خدا ترتیبش رو بده. بله، می‌خواست کاری کنه که اتفاقا خدا اونا رو جزا بده و تنبیه کنه، ولی اونا توبه میکنن، بازگشت میکنن، و به خاطر اینکه بازگشت میکنن از گناهانشون، خدا سرزمینشون شفا میده. همون چیزی که خدا برای قوم اسرائیل وعده داده بود. من میگم چه آرزو داری؟ آرزو داشتم که تمام دوستای مذهبی مسلمان در ایران توبه کنند. بله. بله. تمام صاحبان مذهب، تمام سردارای سپاه، تمام مسیحیان. آمین. آمین. این آرزوی ماست. بله. واقعا جلو پلاس بپوشن و بله. خاک و خاکستر بشینن و توبه کنن. بله. تمام زندان‌ها باز بشه، روزنامه نگاران، جوانان، روشنفکران، سایر ادیان، دگر اندیشان آزاد بله، بشن. بله، بله. دعا بله. می‌کنم که ثروت‌های یغما رفته و به باد رفته برگرده به ایران. بله، بله. دعا می‌کنم به جای اینکه جنگ و خونریزی رو به کشورهای دیگه صادر کنیم، صلح، سلامتی، آبادانی رو به اونا ببریم. بله، بله. و بله. افراد صلح‌جو رو بفرستیم، کسانی که کشاورزی بلدن، برن به سوریه، ببرن به لبنان، برن به عراق، برن به یمن، بگن ما کشاورزی بهتون یاد میدیم، ما کشور با سواد، بله، با فرهنگی بله. هستیم. بله. چقدر عالی میشه اگر آرزو هستیم. آرزو خیلی. منه. بله، واقعا مملکت ما شفا پیدا کنه. خیلی ها فکر میکنن که ما آرزومون اینه که دولت ایران در داغون بشه، نابود بشه، ولی نه، ما نابودی کسی رو نمیخوایم. خدا در کتاب مقدس میگه من از مردن مرد شریر خوشحال نمیشم، خوشحال چه برسه به آدمایی که. من آرزوم اینه که صلح و سلامتی، آرامش بیاد، مردم در هر دین یا بیدینی آزاد باشن. بله. و ما مسیحیان هم بتونیم به آزادی، بله، خدا را هر، بله، جایی که دوست داشته باشیم، ایمان خودمون رو ابراز کنیم. بله. ابراز کنیم. بله. و استادیوم آزادی صبح مال مسلمان باشه، زور مال زرتشتی‌ها باشه، بهائی‌ها باشه، بله، بله، بی خدا باشه، بله، ال جی بی تی باشه، ولی یک وعده ما داشته باشیم و خدا رو بپرستیم. بله. و پرستش ما باعث شفای شهرها و، بله، بله، روستاهای، بله، ایران بشه. صد درصد. صد درصد. مسیحیان در این راستا دعا کنید، با ما متحد بشید. این فقط آرزو نیست که بگیم آرزو بر جوانان ابنیست. نه، من میدونم خداوند میتونه دستشو دراز کنه. اگر نینوای فاسد با موعظه یه نفر یونس، اونم فکر میکنم موعظش خیلی آبکی بود. من نمیخواستم بگم، ولی موعظش واقعا اصلا چیزی نمیگه. اصلا موعظش در چند یه جمله فقط میگه پس از 40 روز نینوا به تمامی واژگون خواهد شد. یعنی همین. همین فقط دیگه نمیگه چرا واژگون میشه. عجب موعظه‌ای. کوتاه‌ترین موعظه. خیلی کوتاه. دوستان عزیز، ایماندار مسیحی، این باور میکنید این کوتاه‌ترین موعظه بشه؟ بله، واقعا. شما موعظه بالاخره 30 دقیقه 40 دقیقه موعظه باید باشه. بله. ولی این در مورد واژگونی فقط صحبت میکنه. اصلا نه، یه جوری میگه که یعنی توبه نکنید. آره. نمیگه که اصلا نه امیدی هست. اتفاقا یه جوری میگه که مردم به خشم در بیان در حقیقت. نه، اصلا طوری صحبت میکنه، یعنی در واقع تشویقشون میکنه. بله. یونس به مسافت یک روز داخل شهر شده، به ندا کردن شروع نمود و گفت بعد از 40 روز نینوا به سر رو خواهد شد. بله. یعنی این چه موعظه‌ایه؟ بله. توبه کنید، توبه نکنید. هیچی اصلا نمیگه، ولی مردم توبه میکنن. جالب اینه. عجب. همونطور که در دفعه قبل گفتیم در برنامه، انتخاب ما تعیین کننده سرنوشت ماست. بله. مملکت ما، رهبران مملکت ما با انتخابی که میکنن سرنوشت خودشون و مملکت رو تعیین میکنن، و ما با انتخابمون میتونیم حیات رو ایجاد کنیم، با انتخابمون میتونیم هلاکت رو انتخاب کنیم، و این دست خودمونه. حالا ببینید کشیش فرش، اگر در این مأموریت بزرگ که
اسم این برنامه بود و برنامه گذشته، یونس نبی که خشمگین بود نسبت به اتفاقاتی که در گذشته اتفاق افتاده بود نسبت به قومش، اکراه داشت که بره به این قوم بشارت بده، جانبداری داشت، میگفت نه اینا رو محکوم کن دیگران رو برکت. بله. و آخرش از شکم کوسه افتاد و نهنگ افتاد و بیرون اومد و با این پیغام به قولش ما آبکی که واقعا آبکی بود اصلا پیغام نجات. بله بله. اینطور مردم عمل کردن. فکر کنید وقتی ما از این رسانه ها داریم میگیم عیسی خداونده، عیسی شما رو دوست داره بیننده عزیز. بله بله. در هر شرایطی هستید، مثلا به رادمردان مملکت میگم واقعا مواظب خودتون باشید. تنبیه سختی برای کسانی که مردم رو آزار و آذیت میکنید. بله بله. خدا عادله. بله. ببینید خدا عادل، شما از عدالت خدا نمیتونید پرهیز کنید. بله. پس یه لحظه خودتون رو واقعا قاضی بذارید و قاضی کنید، ببینید کاری که میکنید واقعا خدا رو خوشنود میکنید. این چه خداییست که با سرنگونی و بدبختی و نیستی بشر خوشنود خواهد شد؟ خدای ما میگه حتی بله. از مرگ شریر، بله، از هلاک شدن مرد هلاک شریر خوشنود نمیشه. خدای ما با خدایان دیگه خیلی فرق داره. خیلی فرق. بله. خدای دیگران میگه برید بکشید، بریزید، تیکی پاره کنید. بله. و تو رسانه ها میبینیم، از ایران مستقیما میبینیم، ولی بله. خدای ما در مسیح میگه من حتی مرد شریر رو نمیخوام نابود کنم. بله. دقیقاً. عجب. عجب خدای. یه نفر به من گفت که سوال کرده بود توی پرپاسخ، توی وبسایت پرپاسخ که من مسئولش هستم، پرسیده بود که خدا در اگر خدای کتاب مقدس خدای رحیمیه پس چطور در مزامیر میگه که بچه ها رو به صخره ها بزنه. بلد. گفتم که اینو خدا نمیگه، اینو داوود آرزو میکرد. یعنی داوود به خاطر اون خشمی که در دلش داشت نسبت به دشمنانش اینو آرزو کرد، ولی خدا اینو نمیگه. هر چیزی که کتاب مقدس مینویسه گفته خدا نیست. بلد. بلد. و ما باید مواظب باشیم و متاسفانه بعضیا تفسیرها اشتباهی میکنن و فکر میکنن خدا اینطور گفته. بلد. خدا اینطور نگفته. خدا هیچ وقت نمیخواد که بچه‌ای رو به صخره بزنیم یا اینکه چیزی. و داوود به خاطر اون خشمی که از دشمنانش داشت میگه. دوستان عزیز به پایان این برنامه داریم نزدیک میشیم. ما باورمون نمیشه این برنامه 20 25 دقیقه به سرعت میگذره. کلام خدا خیلی شیرینه. بله. کلام خدا میگه که کلام تو به دهان من به مزاق من چقدر شیرینه. دوستان عزیز اگر اولا باز تکرار میکنم از این برنامه برکت پیدا کردید، شما هم اگر در مخمصه های زندگی هستید و احتیاج به دعا دارید با ما تماس بگیرید. ما خیمه ملاقات یعنی اتاق دعا داریم و زیادی از دوستان در اونجا دعا میکنن و به این دوستان اطلاع میدیم برای شما دعا کنن. با ما تماس بگیرید از طریق این اطلاعاتی که زیر صفحه تلویزیون هست و بیننده های عزیز شما میتونید به www.kelisayejame.org مراجعه کنید. اونجا خیمه ملاقات اتاق دعاست که روزی 4 ساعت غیر از یک شنبه ها دعا انجام میشه و بیننده های رادیو رو تشویق میکنم اونجا مراجعه کنید و موضوع دعا رو بگید. ایمانداران با اتحاد دعا خواهند کرد. آمان. اما دوستانی که ایماندار مسیحی نیستید وقتش رسیده که زانو بزنید و بگید عیسی مسیح، اگه تو پادشاه پادشاهان خالق زمین و آسمان اومدی به خاطر اینکه منو نجات بدی و خدای پدر آشتی بدی، مرگ صلیب را، مرگ ننگین را به خاطر من پذیرفتی تا تاوان یا کفاره گناهان من بشه، وارد قلبم شو، منو از این بدبختی نجات بده، از این مرض مهلک نجات بده. آمین. از این فساد اخلاقی و فساد زندگی آزاد کن و ببینید خدا من چه کاری برای شما خواهد. آمین. نصیحت دیگری دارید برادر؟ خواهش می‌کنم. همونطور که گفتم خداوند ما خدای خشونت نیست، خدای ظلم نیست و هیچ ظلم و بیدادی رو بی جواب نمیذاره. و در طول تاریخ پادشاهان امپراتورهای زیادی اومدن رفتن ولی چه عواقب وحشتناکی نصیبشون شده به خاطر ظلمایی که کردن. پس پیشنهاد ما به زمامداران کشورمون اینه که توبه کنن، برگردن و از این مسیری که دارن میرن، مسیر اشتباهیه و راهی که میری متاسفانه راه هلاکته، خطرناکه، راه هلاکته و خودتون تباه خواهید شد، خانواده‌هاتون. بله. مملکت به زیادی رو هم تباهی به تباهی خواهید کشید. بله دقیقاً. پس دوستان عزیز تا برنامه آینده شما رو به خداوند متعال میسپاریم. لطفاً راجع به این برنامه با دوستان و آشنایانتون صحبت کنید و امیدواریم در برنامه بعدی از سری برنامه همسفر با هم باشیم. دفعه بعد
راجب اعمال رسولان صحبت خواهی کرد که چه جفای عظیم وارد کلیسا شد و همه پراکنده شدن. در این پراکندگی خداوند اونا رو ماموریت داد که کار عظیمی انجام بدن. آمان. با ما باشید تا دفعه آینده. می توانید از طریق ایمیل و همینطور واتساپ با ما تماس بگیرید. ایمیل ما هست wrpersian@gmail.com و همینطور واتساپ ما هست 2031-638-98-98-98. No.
امیدواریم که این برنامه پند حقیقت آشکار باعث برکت شما شده باشه. اگر در مورد این برنامه سوالی دارید، می توانید با شماره واتساپ 2031-638-98-98-98 با ما در تماس باشید.